بسم الله الرحمن الرحیم. dear students السلام علیکم. در درس‌های گذشته ما شما درباره ریلیشنال دیتا مدل درس خواندیم و بعد از او امو کانسپت های ریلیشنال مدل که خوانده بودیم، مثلا تیبل، مثلا کالمز، فیلد نیمز، مثلا پرایمری کی، فارن کی و مثلا ریلیشنشیپس. این تمام چیزها را باز در ویدیوی گذشته ما شما دیدیم که چطور میتونیم که اونا را عملی ببینیم در یک DBMS و ما شما کار کردیم در مایکروسافت SQL سرور و دیدیم که چطور میتونیم که دو تیبلز جور کنیم، ولی ما شما او را در دیتیلز نخواندیم، فقط به شکل یک نمونه ما بر شما چیزها را نشان دادیم. درست است؟ but you will study all those topics in detail. اسمی که ما در شروع ای سبجیکت براتون گفته بودیم که mostly we will cover the concepts. ما شما concepts این مضمون کور میکنیم و عملی درسایش که است شما او را در سمستر 4 میخوانید مکمل. درست است؟ ولی بازم انشالله وقتی که می درسای تیوری و کانسپت ما شما کور کنیم، انشالله که بعضی پرکتیکل چیزها را هم ما شما میبینیم. درست است؟ امروز موضوع بسیار مهم است و یعنی مربوطی این موضوع که امروز ما شما داریم به نام دیتابیس انامالیز، پس از یک موضوع دیگه است که او هم یعنی در مضمون دیتابیس دیزاین یا دیتابیس کانسپتس بسیار یک موضوع مهم است. صحیح؟ خب به نام نرمالایزیشن است. پیش از اینکه ما شما نرمالایزیشن موضوع را بخوانیم و بفهمیم که نرمالایزیشن چی را ما شما با کار داریم، صحیح؟ یک پروسس است نرمالایزیشن. پیش از ما شما میبینیم دیتابیس انامالیز. صحیح؟ یعنی همین موضوع دیتابیس انامالیز که یک موضوع دیگر ایجاد میکنه. درست است؟ او به نام دیتابیس نرمالایزیشن است که بسیار مهم تاپیک است. درست است؟ در این درس ما شما میبینیم که دیتابیس انامالیز چی است و انشالله بعد از این درس این بسیار یک چیز ساده است، انشالله زود میفهمین، ولی بیسیک است به خاطر اینکه ما شما نرمالایزیشن را بفهمون. درست است؟ میبینیم که دیتابیس انامالیز چی است. خب اگر تعریفش بگوییم، database anomalies are the problems in relations. صحیح؟ ما شما ریلیشن گفتیم که ریلیشن means table. صحیح؟ این بعضی problems می باشد در ریلیشن یا در یک table that occur due to redundancy in the tables و با وجه چی واقع میشه این anomalies؟ با وجه redundancy یا با وجه تکرار. صحیح؟ ریدندنسی ما شما خوانده بودیم در ترادیشنال فایل پروسسینگ اپروچ خواندیم که ریدندنسی یکی از دیسادوانتیج ترادیشنال فایل پروسسینگ سیستم بود. درست است؟ و بعد از او در ادوانتیجز دیتابیس اپروچ خواندیم که در دیتابیس اپروچ ما شما ریدندنسی را میجیتیت کده میتونیم، کم کده میتونیم. درست است؟ چطور کم کده میتونیم؟ این موضوع نکست ما شما است که اسمی که ما ذکرش کردیم به نام نرمالایزیشن. درست است؟ در دیتابیس تیبلز باز پرابلمز به وجود می آید. درست است؟ و او پرابلمز با وجه چی می آید؟ با وجه تکرار یا ریدندنسی، تکرار ریکاردز می آید. صحیح؟ در تیبل مختلف ریکاردز تکرار میشه و به او وجه دیتابیس انامالیز کرییت میشه. درست است؟ و این دیتابیس انامالیز چی کانسیکونسز داره؟ یعنی چی مشکلات ایجاد میکنه برای یک یوزر؟ صحیح؟ این مشکلات ایجاد میکنه وقتی که ما دیتا را انسرت میکنیم. اگر در یک تیبل انامالیز باشه، ما شما چطور میفهمیم که در یک تیبل انامالیز است یا در یک تیبل انامالیز نیست؟ ایره ما شما باز در پروسس نرمالایزیشن میبینیم. درست است؟
ولی فعلا ما شما میفهمم که انامالیز چی است و کدام مشکلات ایجاد میکنه. So anomalies in short شما گفته میتونین که these are the problems in tables which occurs due to the redundancy in the relation و consequences این anomalies چی می باشه؟ These anomalies affect یا تاثیر میکنه سر چی؟ Insertion of the data، یعنی وقتی که ما در یک تیبل دیتا انسرت میکنیم اگر در اون تیبل anomalies باشه به ما مشکلات ایجاد میشه. Deleting، اگر ما از تیبل دیتا دیلیت میکنیم بازم مشکلات می باشه. Modifying، اگر مثلا ما یک دیتا را اپدیت میکنیم بازم مشکلات می باشه. صحیح؟ So ای anomalies ای رقم ای مختلف processes like insertion, deletion و updation دی به ما مشکلات ایجاد میکنه. So it is important to remove these anomalies to perform different processing on the relations without any problem. یعنی این مهم است که ما شما این انامالیز اول بفهمیم و بعد از او انامالیز از تیبل دور کنیم. به خاطر چی دور میکنیم؟ به خاطر مختلف عملیات که ما سر تیبل انجام میدیم، مثلا insertion, deletion و updation. این عملیات که ما بالا تیبل انجام میدیم اگر دو انامالیز باشه به ما زیاد مشکلات ایجاد میکنه. اگر مثلا دو انامالیز نباشه باز مشکلات ما چی می باشه؟ کم می باشه. درست است؟ سو می بینیم در نکست سلاید که این انامالیز به چند قسم است یا تایپس آف انامالیز چی است. درست است؟ و بعد از او اگزامپل هر انامالی را ما شما کار میکنیم و می بینیم. خب اول ما شما داریم insertion anomaly. So an insertion anomaly occurs when certain attributes cannot be inserted into the database without the presence of other attributes. درست است؟ For example, this is the converse of delete anomaly، یعنی ای که است معکوس delete anomaly است. درست است؟ We cannot add a new course unless we have at least one student enrolled on the course. For example اینجا یک example است. از توسط example این تعریف ما شما understand میکنیم. تعریف insertion anomaly ای است. ما بر شما خلاصه میگیم که این insertion anomaly او وقت واقع میشه وقتی که ما میخوایم که بعضی attributes در تیبل add کنیم بعضش add نکنیم. بعضی یعنی در تیبل مختلف فیلدز می باشه. مثلا اینجا مختلف فیلدز است. استودنت نمبر است، کورس نمبر است، استودنت نیم است، ادرس است و کورس نیم است. مثلا ما استودنت اد نمی کنیم، کورس نمبر و کورس نیم اد می کنیم، ادرس و نیم استودنت اد نمی کنیم. انسرشن انامالی میگه که شما نمیتونین که مثلا بعضی اتریبیوتس در تیبل اد کنین، ریکاردش اد کنین و بعضش اد نکنین. این کار شما کرده نمیتونین. این رو ما چی میگیم؟ insertion anomaly. درست است؟ مثلا در این تیبل اگر مثلا ما یک کورس اضافه میکنیم، صحیح که کورس نمبر است 9323، صحیح 9323. سو این یک عکس است. مثلا ما اینجا یک خب مثلا ما اینجا یک چی داریم؟ let's say ما در ای تیبل صحیح ایجا ادامه پیدا کرده. let's say for example ما در ای تیبل یک کورس نمبر اد میکنیم. let's say 9233 صحیح. این ریکارد ما اد میکنیم. student اد نیم اد نمیکنیم، صحیح، و student نمبر هم اد نمیکنیم و مثلا کورس نیم اد میکنیم. let's say for example database concept. حالا فقط ما کورس نمبر میخوایم که اد کنیم و کورس نیم میخوایم که اد کنیم. ببینید اینجا ما استودنت نمبر اد نکنیم، استودنت نیم اد نکنیم و ادرس اد نکنیم. سو the insertion anomaly میگه که ما این کار کردن نمیتونیم به خاطر که ببینید اینجا پرایمری کی چیست؟ اینجا پرایمری کی استودنت نیم و کورس نیم است. استودنت نیم و کورس نیم به خاطر که این کمپوزایت پرایمری کی است. صحیح ما شما پرایمری کی رو خواندیم و پرایمری کی یونیکلی آیدنتیفای میکنه یک ریکارد. مثلا اگر من بگم که let's say ادرس یا مثلا
S21 که است کدام فور اگزامپل ادرس داره یا نام ای چی است، صحیح؟ یا مثلا اینجا شاید این کورس نمیشه دیفرنت باشه. فور اگزامپل ما اگر بگوییم که S21 کدام کورسز میخوانه، اینجا میبی دیفرنت کورسز باشه، درست است؟ از او خاطر اینجا ما باید پرایمری کی از استودنت نمبر و از کورس نمبر بسازیم که این به ما یونیکلی یک ریکارد ایدنتیفای میکنه، درست است؟ و ما شما خواندیم که پرایمری کی باید نل نباشه و اگر اینجا مثلا فقط این دو ریکاردز اد میکنیم و دیگر ریکاردز اد نمیکنیم، این به این معنی است که ما پرایمری کی را نل ویلیو دادیم و پرایمری کی باید نل ویلیو نداشته باشه. از او خاطر اینجا یک انومالی وجود داره، یک پرابلم وجود داره که ما در تیبل یعنی ریکاردز اد کردن نمیتونیم. مثلا فور اگزامپل اینجا شاید یک کورس باشه، مثلا لیست ما یک انستیتوت داریم، مختلف کورس آفر کردیم، اکاونتس آفر کردیم، فیزیکس آفر کردیم، کامپیوتینگ آفر کردیم، ماتس آفر کردیم، لیست پروگرامینگ کورس هم آفر کردیم. آیا پروگرامینگ کورس آفر کردیم، خود او کورس کدام استودنت نیست و ما این رقم یک تیبل دیزاین کردیم به شکلی که شما میبینید. ما کورس آفر کردیم، میخوایم که دیتیلز کورس اد کنیم، درست است؟ ولی به خاطر ای که ما دیتیلز کورس اد میکنیم ما مجبور هستیم که یک استودنت ریکارد هم همراهش اد کنیم، به خاطر ای که بدون استودنت ریکارد اینجا کورس اد نمیشه. So this is an anomaly. این چی است؟ یک انومالی است، یک پرابلم است، درست است؟ ما دیتا را انسرت کرده نمیتونیم. ما باید یعنی نمیخوایم که ریکارد استودنت داشته باشیم ولی میخوایم که ریکارد کورس داشته باشیم، صحیح؟ سو وقتی که این رقم سیچویشن باشه که بعضی ریکاردز شما اد کرده میتونین ولی این ریکارد که اد میکنین بعضی دیگر ریکارد باید هم اد کنین، بعضی دیگر دیتا را باید هم اد کنین در تیبل، ولی او شاید با کار شما نباشه. سو وقتی که این رقم سیناریو باشه این ما شما چی میگیم؟ انسرشن انومالی، درست است؟ سو ببینین که این انومالی یک پرابلم است در تیبل، درست است؟ سو این انسرشن انومالی است. حالا می مثلا اپدیت انومالیز. اپدیت انومالیز چی است؟ این هم یک پرابلم است، یک نوع انومالی است. چی رقم انومالی است؟ An update anomaly exists when one or more instances of duplicate data is updated, but not all. For example, consider John's moving address. You need to update all instances of John's address. مثلا اینجا ببینین جانز 2 دفعه تکرار شده. جانز چند دفعه تکرار شده؟ 2 دفعه تکرار شده. ممکن است که این جانز یعنی 3 دفعه تکرار شده باشه، 4 دفعه تکرار شده باشه. let's say اگر این ریکاردز for example 50 ریکاردز است و در او جانز let's say 15 دفعه تکرار شده یا مثلا 10 دفعه تکرار شده، خود تکرار شده، ریدندنت دیتا وجود داره. ببینین S21 جونز ایدنبرگ اکاونتس صحیح؟ یعنی دیتا که مربوط به جونز میشه او تکرار شده، این ریدندنسی میگن. چی میگه؟ ریدندنسی، صحیح؟ خب حالی اپدیت انومالی میگه که اگر جون مثلا در ایدنبرگ زندگی نمیکنه، فور اگزامپل در دیگه سیتی زندگی میکنه، فور اگزامپل جونز مووز تو لندن، صحیح؟ ادرسشان چینج میشه. حالی ریکارد جونز باید چند دفعه اپدیت شوه یا در چند جایا اپدیت شوه؟ 2 جای. جونز مثلا ایدنبرگ، اینجا هم باید لندن بیایه و اینجا هم لندن بیایه، درست است؟ سو اپدیت انومالی میگه که وقتی که یک یا زیاد انستنسز دوپلیکیتد دیتا باشه، صحیح؟ و بعضش اپدیت میشه، بعضش اپدیت نمیشه. سو ببینید که اونجا ما شما یک موضوع خوانده بودیم به نام دیتا اینکنسیستنسی. سو اگر مثلا بعضی جایا ریکارد جونز اپدیت میشه، مثلا اینجا لندن بیایه و اینجا ایدنبرگ باشه، یعنی در یک جای لندن است در دیگر جای ایدنبرگ است. سو به این معنی که اینجا اینکنسیستنسی وجود داره، در بعضی جایا دیتا اپدیت شده، در بعضی جایا دیتا اپدیت نشده. سو ما شما چی میگیم؟ اپدیت انومالی میگیم. چی میگیم؟ اپدیت انومالی، درست است؟ یعنی ما
डेटा را که اپدیت میکنیم ما باید تمام ریکاردز اپدیت کنیم. اگر تمام دیتا اپدیت نمیکنیم باز اپدیت انومالی به وجود میاد. درست است؟ مشکلات در ریلیشن پیدا میشه. یک ریکارد یعنی مثلا ریکارد جانز چندین دفعه میایه و در هر جای مثلا انفورمیشن او فرق میکنه. مثلا در یک جای لندن است، در دیگه جای ایدنبرگ است. اگر دیگه جای تکرار شده باشه مثلا شاید اونجا دیگه نامی سیتی باشه. درست است؟ یعنی اگر ما اپدیت میکنیم باید این ریکارد دو دفعه اپدیت کنیم. درست است؟ اوکی. باز از delete anomaly. درست است؟ delete anomaly چیست؟ It exists when certain attributes are lost because of the deletion of other attributes. Certain attributes are lost because of the deletion of other attributes. ما شما insertion anomaly خواندیم، این deletion anomaly inverse هست. دو ما شما certain attributes add میکنیم، دیگهش نمیخواستیم که add کنیم. در deletion چی میکنیم؟ certain attributes میخوایم که delete کنیم، دیگهش نمیخوایم که delete کنیم. ولی اگر دیلیت انومالی وجود داشته باشه، اگر ما بعضی ریکاردز دیلیت میکنیم مجبور هستیم که دیگر ریکارد هم دیلیت کنیم. For example, consider what happens if student is 30 is the last student to leave the course. All information about the course is lost. مثلا let's say student mass is 21. درست است؟ و کورس ای خلاص شد. کورس ای که خلاص شد استودنت میره خلاص شد. ما مثلا این ریکارد ای را دیلیت کردیم از تیبل، این ریکارد هم دیلیت کردیم، این ریکارد هم دیلیت کردیم، اس 30 ریکارد ای را هم دیلیت کردیم و این ریکارد هم چی کردیم؟ دیلیت کردیم. ببینید استودنت که فارغ میشه ریکارد او دیلیت میشه مثلا، ولی دیگه استودنت ها خب میایه، دیگه استودنت ها خب کورس میخوانن. اگر ما اینجا ریکارد استودنت دیلیت میکنیم، اینجا اتوماتیکلی ریکارد کورس هم چی میشه؟ دیلیت. به خاطر که این تمام در یک تیبل است، در یک رو است. اگر مثلا این مکمل رو را ما دیلیت میکنیم، این مکمل رو را ببینید ریکارد چی هم دیلیت میشه؟ کورس هم دیلیت میشه. این را دیلیت انومالی میگن. که وقتی که شما بعضی اتریبیوتس یک ریکارد دیلیت میکنین، دیگه اتریبیوت همراهش چی میشه؟ خود دیلیت میشه. یعنی این مکمل یک ریکارد است. سو وقتی که مثلا ما میگیم که S30 یعنی پرایمری کی S30 باید دیلیت شوه، پرایمری کی S30 چی شوه؟ دیلیت شوه. سو ببینید این ریکارد اگر ما دیلیت میکنیم سو چی هم دیلیت میشه؟ کورس هم دیلیت میشه. بخاطر که این کورس مربوطی چی است؟ اینی پرایمری کی است. درست است؟ سو اگر اینجا مثلا ما استودنت نمبر پرایمری کی بگیریم، درست است؟ سو این چی میشه؟ که اگر اس 30 نمبر دیلیت میکنیم این مکمل ریکارد چی میشه؟ دیلیت میشه. صحیح است؟ سو این ما شما چی میگیم؟ دیلیت انومالیز. So these were the problems, or these are the problems which are caused by the data redundancy. صحیح است؟ وقتی که در تیبل دیتا redundant شود، یعنی هر تیبل ببینید شما که دیتا redundantly وجود داره. صحیح است؟ و این به شکل خوب دیزاین نشده، به شکل خوب دیزاین نشده. ما شما این ریلیشن که جور کردیم یعنی از یک ERD را جور میکنیم و او ERD که دیزاین شده به شکل صحیح دیزاین نشده. از اون خاطر ما به شما گفتیم که هر وقت که شما مثلا ERD را دیزاین میکنین دو باید شما انتیتیز معلوم کنین. صحیح و که مثلا اینجا اگر ببینیم کورس خود یک انتیتی است، ولی این را ما از اتریبیوت گرفتیم. سو وقتی که یک چیز اتریبیوت شما بگیرین باز این رقم ریدندنسی، یعنی یک انتیتی اگر شما اتریبیوت میگیرین سو باز دیگه چی میایه؟ ریدندنسی میایه. صحیح و این مشکلات آلی چطور حل میشه؟ یه اپدیت انومالیز، دیلیت انومالی و انزرشن انومالیز، یا عمومی اگر ما بگیم انومالیز یا دیتابیس انومالیز ما شما چطور حل میکنیم به یک پروسس با کار است. یعنی این تو خدایی ای حل نمیشه. درست است؟ ما شما ERD را دیزاین کردیم، بعد از اون مثلا نتسه نظر به ERD نتسه از او ریلیشنز جور کردیم. صحیح
حالا ما شما میبینیم که این ریلیشنز اگر ریدندنسی وجود داره یا مثلا دیتابیس انامالیز وجود داره، قسمی که ما شما در اگزامپلز دیدیم، این را ما باید چطور دور کنیم. صحیح؟ سو به خاطر دور کردن این انامالیز ما شما از یک پروسس استفاده میکنیم و او پروسس ما شما دیتابیس نورمالایزیشن میگیم که موضوع نکست ما شما است. درست است؟ So we will be covering the topics related to the database normalization in the next video. And I hope که این موضوع براتون کلیر باشه. باز هم اگر شما کدام سوال داشتین you're most welcome.